بسم الله الرحمن الرحیم. تا در پناه مصحف و بر دین احمدیم، بر جمله خلائق عالم سرآمدیم. زیر لوای آل علی صف کشیده ایم، چشم انتظار مهدی آل محمدیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. سلام مردم، الهی که حالتون خوب باشه، سلامت و تندرست باشین. خوش آمدید به یاد خدای امشبمون. خدا کنه که اینجا به شما خوش بگذره و برنامه براتون مفید باشه، خاطر شریفتون باشه. از هفته گذشته چهارشنبه شب بحثمون رو در محضر استاد صبوحی عزیز شروع کردیم با موضوع مقاومت و پایداری در برابر سختی ها و تنگناها و ظلم ستمگران از منظر قرآن کریم. نکات کلی و مباحث جامع درباره این موضوع مطرح شد. از امشب ورود میکنیم با توجه به سوره مبارکه حدید که هفته گذشته بعدش رو دادن استاد صبوحی، مباحث رو تبیین میکنن برای ما. یه صلوات بفرستیم و برگردیم خدمت شما هستیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. با افتخار از حرم با صفای امامزادگان ابراهیم و محمد علیهم السلام که با 5 واسطه فرزند حضرت باب الحوائج امام موسی کاظم علیه السلام هستند در شهر مقدس قم، خدمت شما هستیم و خدمت استاد صبوحی عزیز. سلام علیکم و رحمت الله، خوش آمد. سلام علیکم و رحمت الله. ممنونم. برای ما افتخاریه که در خدمت شما هستیم، در خدمت بینندگان محترم برنامه یاد خدا. بنده عرض سلام و ادب و احترام خدمت شما دارم، همینطور خدمت بینندگان عزیز برنامه یاد خدا عرض احترام و ادب دارم. امیدوارم که انشالله هممون از محضر نورانی سوره مبارکه حدید کمال بهره رو ببریم انشالله. انشالله. خیلی ممنونم. ما هفته گذشته مباحث مقدماتی و کلی این موضوع رو از شما شنیدیم که لازمه اهل استقامت و ایستادگی در برابر ستمگران و سختی های زندگی اینه که ما اهل تدبر در کلام خدای بزرگ و مهربان باشیم و بدون تدبر نمیشه. این سوال مطرح شد که آیا در طول تاریخ واقعا همین الان خیلی ها تو کشور خودمون مردم مشغول استقامت واقعا به معنای واقعی کلمه خیلی جا هستن، اینا همه با تدبر در قرآن کریم؟ شما فرمودین که نه، این ممکنه محصول گذشتگان ما بوده که به شکل یک فرهنگ در اومده این تدبر و استقامت که نتیجه تدبر در قرآن کریم حالا به ما رسیده و ما داریم ازش استفاده میکنیم. اما این کفایت نمیکنه برای استمرار و حفاظت از این موضوع و ارائه اون به نسل‌های بعدی. ما حتما باید این مسیر رو که یک مسیر نورانی تدبر در قرآن کریم و قرآن هم از ما خواسته حفظ بکنیم. و همه این مفاهیم رو جزئی تر قرار شد از سوره مبارکه حدید شروع بفرمایید. ما در خدمت. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. هر سوره ای رو که می‌خوایم تدبر کنیم 4 تا قدم باید برداریم تا به درک نسبتاً کاملی از این سوره برسیم. اول اینکه باید آیات سوره رو بخونیم و بفهمیم. این گام اوله. حالا من امیدوارم از این جلسه به بعد بیننده های عزیز این برنامه چهارشنبه ها خودشون رو آماده کنن. آیاتی که پیش بینی میشه در جلسه آینده میخواد بحث بشه، اونا رو قبلا مرور کنن. اون وقت خیلی استفاده بهتری هم خواهد. سوره حدید کلا چند آیه داره؟ سوره حدید 29 آیه. 29 آیه داره. خب بله. گام اول فهمونیم و ترجمه کنیم. بله. گام دوم اینه که یه نسبت سنجی، مقایسه مفهومی بین آیات داشته باشیم، دسته‌بندی سوره برای ما معلوم بشه، پاراگراف ها مشخص بشه. بعد تو گام سوم هر پاراگراف رو باید به جمع‌بندی برسیم. خب اگر این سوره گفتیم 29 آیه داره، ممکنه بگیم 5 تا 6 تا پاراگراف داره، بند داره. خب هر کدوم از این بندها رو باید به جمع‌بندی برسیم. چی میخواد بگه؟ ارتباطش با هم متوجه بشیم. احسن. و در نهایت اینا رو پشت سر هم، اگر این سوره 5 بند مطلب مطرح کرده، این 5 بند چه ربطی به هم دارن، چه هدفی رو داره دنبال. این گام 4 رو. این گام 4 ارتباط. حالا ما انشالله در سوره مبارکه حدید این مسیر رو میخوام با هم طی کنیم. این سوره از نظر دسته‌بندی آیات کار شده. اولین دسته از آیات سوره آیه 1 تا 6. عذر میخوام، این روش 4 قدمی که فرمودین این روش تدبر در قرآن. البته بگم مکانیزم یا اون فرایند طبیعی ذهن ماست در درک هر مطلبی.
هر سخنرانی وقتی داره صحبت میکنه اول میشنویم، جملات رو میفهمیم، خود به خود قطعات سخنش رو میفهمیم، ارتباطش رو با هم درک میکنیم تا بفهمیم این سخنران هدفش چی بود. همین کار رو توی قرآن هم باید انجام بدیم. حالا در مقابل قرآن خب یه مقداری چون ما زبانمون مثلا فاصله داره با زبان قرآن کریم، یه مقدارم ترجمه هایی که در اختیارمون هست بعضا به این وجوه دقیقی که ارتباط کلام رو تأمین میکنه توجه کافی نداشتن، یه مقدار بیشتر باید ما این تمرین رو انجام بدیم، تدبر رو یاد بگیریم. تدبر کاریه که در عین وظیفه همگانی بودن یادگیری هم میخواد، مثل نماز که وظیفه هممونه باید یاد بگیریم چجوری نماز رو به جا میارن. یا هر کار دیگری. حالا اولین دسته از آیات سوره مبارکه حدید آیه 1 تا 6. در این آیات یک مبحث توحیدی عمیق مطرح شده. از امام سجاد علیه السلام نقله که از حضرت سوال کردن توحید رو برای ما تبیین بفرمایید شما. حضرت فرمودن که خدای بزرگ توحید رو در 2 جای قرآن به شکل عمیق تبیین کرده. یکی در سوره مبارکه همون توحید یا اخلاص، اون 4 آیه‌ای که هممون معمولا تو نمازا داریم میخونیم، یکی هم 6 آیه اول سوره حدید. و حضرت فرمودن برای اقوام ژرفندیش آخرالزمان دیگه، اگر کسی میخواد در توحید به یک معرفت عمیق دست پیدا کنه، این 2 تا منبع رو ایشون به ما معرفی کرد. که حالا این بحث آخرالزمان هم خوبه بهش دقت کنیم که ژرفندیشان آخرالزمان قراره چه اتفاقی بیفته که باید بصیرت توحیدی ما بالا بره، اونقدری بالا بره که به هر حال بتونیم اون مسئولیت آخرالزمانی خودمون رو به نحو احسن عمل بکنیم انشاءالله. در این آیه 1 تا 6 ابتدا آیه 1 سرفصل رو داره مطرح میکنه. سبح لله ما فی السماوات والارض و هو العزیز الحکیم. هر اونچه در آسمان هاست، هر اونچه در زمین است، خدای را تسبیح میگه. خدا بی نیاز، بی نقص، بی عیبه و خدا عزیز حکیمه. خدا قدرتش مطلقه، علمش هم مطلقه. عزیز یعنی این، حکیم هم یعنی قدرت مطلق، علم مطلق. هیچ کس در هیچ جنبه نه عملی و نه علمی بر خدا نمیتونه غلبه کنه. او بی نیازه و تمام مخلوقات دارن بر بی نیازیه او، بی عیب بودنه او، بی نقص بودنه او شهادت میدن با وجودشون. این آسمان رو نگاه میکنی داره داد میزنه خالق من نیازی به شما نداره، نیازی به کسی نداره، نیازی به چیزی نداره. زمین همینطور و همه مخلوقات. قادر بودن منتج میشه به عزیز بودن، عالم بودن به حکیم بودن. وقتی قدرت مطلق بود نفوذ ناپذیری به دنبال داره و اون عزت عزیز بودنه. وقتی علم مطلق بود همه جانبگی و احاطه رو به دنبال داره، اون حکمت. بعد در ادامه این کلمه عزیز رو و حکیم رو جدا جدا شرح میده. آیه 2 رو نگاه میکنیم. له ملک السماوات والارض یحیی و یمیت و هو علی کل شیء قدیر. ببین آیه 2 به علی کل شیء قدیر ختم میشه که این قدیر همون عزت رو میخواد توضیح بده. میگه فرمان روایی مطلق آسمان ها و زمین، زنده کردن و میراندن همه به دست اوست و او بر همه چیز قدرت داره. این یعنی عزیز. بعد میفهمد هو الاول والآخر والظاهر والباطن و هو بكل شیء علیم. این آیه 3 میگه اول خودشه، آخر خودشه، ظاهر خودشه، باطن خودشه. اولی است که قبل از او کسی نیست چیزی نبوده، آخری است که بعد از او کسی نیست چیزی نخواهد بود، ظاهر است که از او آشکارتر کسی و چیزی نیست، باطن است که از او عمیق‌تر و درونی‌تر کسی و چیزی نیست. این 4 تا اسمو با هم دیگه میگن یعنی محیط. خدا احاطه مطلق داره و علم همون احاطه است، احاطه مطلق پروردگار میشه و هو به کل شیء علیم. خب کسی که شد علی کل شیء قدیر میشه عزیز، کسی که شد به کل شیء علیم این میشه حکیم. چقدر قشنگ اینا با هم وصل شد و ارتباط دقیقاً کرد. شما چند ساله دارین این کار انجام میدین؟ الحمدلله 20 چند ساله در خدمت قرآن هستیم و چه لذتی میبره آدم. من الان یه چند لحظه این فرمولا رو دارین میفرمایین که این 4 گامو فرمودید و بعد ارتباط این عزیز و حکیم و قدیر و علیم، در واقع علم که مربوط به حکمت میشه و قدرت که به عزت ختم میشه و این تبیین قرآن. خیلی لذت بردم. شما چه لذت خاصی میبرید؟ به نظرم این فرمولا رو کشف میکنین تو مسیر تدبر. دارم میگم که تدبر در قرآن خیلی لذت بخش. بسیار بسیار حرفتون درسته
منم میخوام این نکته رو بهش اضافه کنم که قرآن و ارتباط با قرآن لذت چشم، لذت گوش، لذت ذهن، لذت قلب و در نهایت لذت اعضا و جوارح ما رو به دنبال داره. همینا رو میخوام بگم، حالا چشم و گوش و اینا همه جای خود، این لذت فهم و درکی که شما از این در واقع آیات قرآن کریم، اون ارتباطش رو، اون رمزگشایی میکنی، مباحث رو در این مفسرین مثلا علامه در واقع طباطبایی رضوان الله علیه و دیگران چه لذتی می‌برد از انس با قرآن کریم. یعنی هر چقدر علم آدم بیشتر بشه، اهل تدبر و تفکر بیشتر در قرآن کریم بشه، خودش بیشتر لذت میبره، اون وقت برکاتش هم بیشتر، خروجی قوی‌تر و ماندگارتر. اینجا نگه داریم تا آخر آیه چی بود؟ آیه از مربوط به عزت میشد که بله، آیه 1 که به عزت و حکمت ختم میشد و آیه 2 و 3 که اون عزت و حکمت رو شرح کرد. البته از تسبیح شروع شد. بله، اون وقت اون عزت و حکمت خودش داره تسبیح و پشتیبانی میکنه. یعنی او بی نیاز مطلق، بی عیب مطلق، بی نقص مطلق، چون عزیزه و حکیمه. عزیزه یعنی این تو آیه 2، حکیمه یعنی این تو آیه 3. تا اینجا نگه داریم، یه فاصله بگیریم و یه صلواتی رو بفرستیم و برگردیم و استفاده بکنیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. یه وقتی هستش یه کسی قرآن کریم رو بدون هیچ قاعده و اینکه فرمولی ازش بدونه، علمش رو بدونه، مفهوم تدبر در قرآن کریم رو بدونه، همینجوری میخونه. خب یه برداشتی داره. یه کسی هستش با تخصصش، با علم و آگاهی، با دانستن این قواعد و فرمول ها قرآن رو میخونه که اصلا یه لذت دیگه ای خواهد داشت. و حتما تایید میفرمایید که همین مقدار که ما هم نشین آجا هستیم و با این سبک تدبر در قرآن کریم دارن مفاهیم رو، ارتباط آیات و نسبت به آیه اول، آیه سوم چه ارتباطی به اون کلمه داشتن، خیلی لذت مضاعفی رو با آدم دست میده که انشالله ادامه دار بشه. بفهم انشالله. خب بعد از اینکه آیه 2 و 3 عزیز و حکیم و شرح داد و تسبیح و پشتیبانی کرد، حالا آیات 4 تا 6 میخواد همون قدرت و علم خدا رو بیاره تو جزئیات. خب آقا، این که شما گفتی علا کل شیء قدیر، کلی شد. به کل شیء علیم، اینم کلی شد. کلی هم خودش در جای خودش بنیان مطلبه. یه خورده خورد کن، جزئی ترش کن، ببینیم این علم و قدرت کجاها میاد نفوذ میکنه، تا کجاها هست. بعضی وقتا ما میگیم خدا، ذهنمون و سرمون خب میره به آسمون، اون عظمت رو میبینیم، اون علم و قدرت بالا سرمون رو میبینیم، اما اون علم و قدرتی که توی دانه گیاهی تو زمین کاشته شده و از اونجا داره جوانه میزنه میاد بیرون، اونو نمیبینیم، توجهی نداریم، اون جزئیه رو نمیبینیم. برای اینکه ایمان ما بارور بشه، از ذهن به قلب نفوذ کنه، باید مفاهیم کلی تبدیل به مفاهیم جزئی بشه و قرآن همین کار رو داره در همین دسته انجام میده. در ادامه میفرماید هو الذی، این خدایی که راجبش صحبت کردیم کسیه که خلق السماوات والارض فی 6 ایام، آسمان ها و زمین رو تو 6 دوره، 6 روز یعنی دوران خلق کرد. ثم استوى علی العرش، بر عرش مستقر شد. یعلم ما یلج فی الارض، هرچه را در زمین فرو می رود می داند. و ما یخرج منها، هرچه از زمین خارج می شود او می داند. و ما ینزل من السما، هرچه از آسمان نازل می شود او می داند. و ما یعرج فیها، هرچه در آسمان عروج می کند او می داند. حالا برای چی اینو گفتی؟ داره مثال های علم خدا رو قشنگ میزنه. اینو برای این گفت و هو معکم اینما کنتم. این خدا با این درجه از علم با شماست هر جا که باشید. چیزی از شما، فکر شما، قلب شما، عمل شما از او مخفی نمیمونه. والله بما تعملون بصیر. این خدا نسبت به هر عملی که انجام میدید بصیرت داره، با نفوذ دید داره عمل شما رو میبینه، عمل رو میبینه، نیتش رو میبینه، موانعی که داشته شما رد کردی عمل رو انجام دادی میبینه، همه رو داره میبینه، تبعاتش رو میبینه. و هو معکم اینما کنتم والله بما تعملون بصیر. او با شماست هر جا که باشید و او نسبت به اونچه عمل میکنید بصیر، بیناست. له ملک السماوات والارض، فرمانروایی مطلق آسمان ها و زمین مال اوست. خب اینو قبلا هم فرموده بودی، چرا اینجا دوباره اشاره میکنید؟
این بار گفتم که بگم و الی الله ترجع الامور. اونجا گفته بودم که بگم مبدأ، اینجا تکرارش میکنم که بگم معاده. این ملک، این فرمانروای مطلق، سر و ته عالم دستشه، مبدأ و معاد در اختیار اوست، به سوی او برمیگرده. حالا یولج اللیل فی النهار، ببینید اونجا علم خورد کرد، اینجا قدرت خورد میکنه. علم چی بود؟ هر چی در زمین میره، از آسمان میاد بالا میره، با شماست، هر جا که باشید هر کار میکنید میبینه میدونه. حالا قدرت، یولج اللیل فی النهار، شب را چه کسی در روز داخل میکنه؟ و یولج النهار فی اللیل، روز را چه کسی در شب داخل میکنه؟ او. و هو علیم بذات الصدور، همونطوری که شب و روز رو داره مدیریت میکنه، به ظاهر شب مخفیه ولی برای او آشکاره، همونطوری که شب برای او یک آیه و نشانه است، تو نهان دل شما چی میگذره او میدانه. علیم بذات الصدور. اونجا نتیجه گرفت به ما تعملون بصیر، عمل تو میبینه. اینجا میخواد بگه نیتت هم داره میبینه. ببینید این 6 تا آیه ما اینجا خب خیلی فرصت نداریم باز کنیم، اما خودتون برید سر فرصت این 6 تا آیه رو باز کنید با همین حدیث امام سجاد علیه السلام که عمیق ترین درس توحیدی قرآن همین 6 تا آیه است به اضافه سوره توحید. با این نگاه توحیدی رو برای چی میخواد به ما منتقل کنه؟ الان من میخوام به این سوال جواب بدم. سوره حدید چیکار قراره انجام بده که این نگاه توحیدی رو میاد پایه میذاره؟ میگه آقا من میخوام رو این توحید حرف بزنم، از اینجا به بعد باتون کار دارم. همین برای من سوال بود تا اینجا که ما قرار بود که فرهنگ مقاومت و ایستایی در برابر ظالمان و سختی ها، تا الان اینا که ظاهرا ربطی نداره. این بنیاده. ببینید سوره مقاومت و جهاد و ایستادنه. خب اما میاد برای تأمین این هدف برنامه‌ریزی میگه، پایه‌ریزی لازم داره. تا خدا رو نشناخته باشی به عزیز و حکیم بودن و به بی‌نیاز مطلق بودن و به این که علم و قدرت او نفوذ داره، هم کلیه و هم نفوذ داره، تا این معرفت رو پیدا نکرده باشی نمیتونی به فرهنگ مقاومت دست پیدا کنی، نمیتونی از مال و جان بگذری، و یا اگرم از مال و جان بگذری نمیتونی طلبکار نشی. سبح لله. ببین همه این بحث‌های توحیدی رو به کلمه تسبیح بس کرده. بنده من میخوام مقاومت کنی، میخوام مجاهدت کنی، میخوام در راه خدا بایستی، از مال و جانت بگذری، همه اینا رو ازت میخوام، اما حواست باشه من احتیاجی ندارم. سبح لله ما فی السماوات والارض و هو العزیز الحکیم. اگر این دیدگاه رو پیدا کردیم، این باور توحیدی رو پیدا کردیم، نتیجهش میشه اخلاص. توحید میدونید یکی از اسامی دیگر سوره توحید اخلاصه، چون نتیجه توحید اخلاصه. باور توحیدی میخواد اخلاص به وجود بیاره. به همین خاطره که 6 آیه اول سوره حدید با اینکه موضوعش مقاومت نیست اما زیربنای فرهنگ مقاومت محسوب میشه. خیلی خوب، خیلی خوب. حاج آقای راشد یزدی حفظه الله چند وقت پیش مراسم تجلیل و تکریم براشون برگزار شد، خدمات علمیشون و اینا. یه جایی باهاشون بودم، ازشون پرسیدم که شما خیلی سال با حضرت آقا حشر و نشر داشتین، مسافرت‌های زیادی رفتین، نشست و برخاست داشتین. اگه یه دونه از مثلا همه خوبی‌های آقا بخواین انتخاب بکنین، نظرتون اون ویژگی که خیلی درشون بارزه چیه؟ ایشون فرمودن اخلاص ایشون. برای من خیلی جالب بود که این ویژگی رو در حضرت آقا دیدن. شما فرمایید اخلاص محصول نگاه توحیدیه. اما یه چیزی اضافه کنیم به همین مطلب. ببینید نباید بعضی از مفاهیم تو لایه ذهن و مثلا باید و نباید بمونه. آقا باید اخلاص داشته باشیم، باید موحد بشیم تا به اخلاص برسیم. چطور؟ اخلاص یک اتفاقیه که با تصمیم صرفاً رقم نمیخوره، فرایند داره. یه امتحانات و ابتلاعاتی رو انسان باید پشت سر بگذرونه تا به اخلاص برسه. وقتی انسان تصمیم میگیره یک کاری رو برای خدا انجام بده، خب موانع زیادی پیش میاد، بعضاً بازتاب‌هایی براش به وجود میاد که حالت دلزدگی و خستگی براش به وجود میاره. اونجاها تصمیم گرفتن، یعنی تصمیم‌های مستمری که باید قبل یک عمل، حین یک عمل، بعد یک عمل گرفت، اون عمل رو به نقطه خلوص میرسونه و انسان رو تبدیل به یک انسان مخلص و اهل اخلاص میکنه. صرفاً با اینکه من از این به بعد تصمیم میگیرم مخلص باشم اینطور نیست.
ما باید این باور توحیدی رو جریان بدیم، نفوذ بدیم. این جریان دادن باور توحیدی با تمرین میسره و دین این تمرین ها رو به ما داده. نماز یه تمرینه، روزه یه تمرینه، خمس و زکات یه تمرینه، اما مهمترین این تمرین ها تو فرهنگ قرآن تمرین اخلاص، اقامه نمازه. چقدر با اقامه نماز مأنوسیم که واقعا اون اخلاصه بیاد تو زندگی ما جریان پیدا بکنه. تا زمانی که کسی به اون شکوه انسانی خودش پی نبرده باشه، بندگی شکوه انسانی ماست که اقامه نماز اون رو تجلی میده، تا زمانی کسی به شکوه انسانی خودش پی نبرده